بله دکتر، مهراد عزیز از لس آنجلس همراه ما هستن. خیلی خوش اومدید. خیلی خوش اومدید خانم دکتر. متشکرم. حالتون چطوره؟ مرسی دعوتم کردید. مرسی از شما. خانم دکتر، من دو تا کامنت دیگر براتون میخونم در رابطه با همین موضوعی که گفتیم. اصل گفته که من دانش آموز پایه نهمم، از وقتی که شنیدیم امتحانات حضوری شده استرس خیلی شدیدی گرفتم و به خاطر وضعیت بعد کرونا و همینطور کیفیت کم آموزش که توی این یک سال داشتیم و هم انتخاب رشته که نمره هامون خیلی مهمه، چجوری میشه این هم استرس رو کنترل کرد. شهلا هم گفته که نوه من امسال کلاس نهم امتحان نهایی داره، از اولم که کرونا اومد مبتلا به یک فوبیا شده و کاملا وسواس گرفته و مضطربه. فکر نمی‌کنم امسال این بچه اصلا بتونه تمرکز کنه از ترس کرونا و سر جلسه امتحان حاضر بشه. واقعا نگرانشون هستیم. حق دارن، در واقع میشه گفت که حق دارن و کاملا طبیعی هست. نسبت به قضیه کرونا همه ما عکس العمل های متفاوتی نشون دادیم، ولی هیچ وقت نمیشه گفت. درسته. این شرایط برگزاری امتحانات حضوری خب همونجوری که الان گفتیم برای خیلی از خانواده ها استرس دا و استراب آوره دیگه. بله کاملا همینطوره. و ببینید یه بخشش مربوط میشه به سلامت بچه ها، یه بخشش مربوط میشه به جمله‌ای که زیر همین کامنت ها تو پیج شما نوشته بود یکی از عزیزان، سفیر کرونا میشیم، نگرانن برای خودشون و برای اینکه این بیماری رو به خانوادهشون منتقل کنن. به همین دلیل هست که استرابشون رو بیشتر میکنه. به اضافه اینکه تحقیقات نشون داده در فضایی که یادگیری اتفاق میفته خیلی تأثیر داره روی نتیجه‌ای که از این یادگیری ما داریم، که توی ایران نتیجه یادگیری فقط با امتحان سنجیده میشه. به همین دلیل توی اون فضای مثل نت نامناسبی که گفتین یا معلم‌هایی که اشاره کرده بودن درست درس ندن یا هر چیزی شبیه این، به اضافه استرابی که هر کسی خودش داره و تفاوت‌های آدم‌ها با هم دیگه و همین دلیل اینها با هم دیگه میتونه نتیجه رو به شدت تحت تاثیر قرار بده و استراب رو حتی بیشتر کنه. اما خب تو این شرایطی که شما خودتونم دارین اشاره می‌کنید بهش، پدر مادرها برای کاهش استرس این دوران چه کارهایی میتونن انجام بدن؟ متشکرم از این سوال خیلی خوب. اول از همه این که قضاوت نکنن بچه هاشون رو و تشویق کنن بچه ها درباره احساساتشون حرف بزنن و بهشون بگن و این اطمینان رو بدن که هر نتیجه‌ای که بچه ها داشته باشن بعد از این امتحان ها نتیجه تأثیر روی نگاه اونها نمیذاره و اونها ارزش قائلن برای تلاشی که کردن. زمنان میتونن با ماشین برن زودتر اگه میتونن حتی پیاده بشن، توی اون فضایی که قرار امتحان برگزار بشه دوری بزنن و با اون فضا آشنا بشن. به خصوص بچه‌هایی که من توی این مدت دیدم اصلا حاضر نبودن حتی از اتاقشون بیان بیرون و الان قرار هست که برن توی فضای باز، کم کم اینها رو آشنا کنن با این فضا اگر قصد دارن که برن و امتحان بدن، دید مثبت بدن به بچه‌هاشون. و مثل اولین پیامی که خوندین حقیقتاً قضاوت نکنید. یک نفر نشونه این نیست که همه اینجوری هستن. هیچ تحقیقی اینجوری برگزار نمیشه که من درست امتحان دادم مشکلی نبوده پس شما هم برین امتحان بدین و نتیجه رو تحت تأثیر قرار میده. درسته، یعنی همونجور که شما میگید واقعا نقش والدین کلیدیه تو این وضعیت. اما خود بچه ها چطوری میتونن از اون استرسشون جلوگیری کنن، باش مقابله کنن و کنار بیان؟ یه سوال خوبه دیگه. اینکه بچه ها هم کمالگراییشون رو بذارن کنار و همینطوری که الان گفتم والدین بچه ها رو قضاوت نکنن، بچه ها خودشون رو با بقیه مقایسه نکنن. قرار نیست اگر کسی تو این شرایط درست امتحان میده اشکال من باشه که نمیتونم امتحان بدم. این میتونه مشکل مال شرایط و محیط باشه. روی مثبت ها تمرکز بکنن و توصیه قطعی میکنم اگر قصد دارین که به این امتحان بدین، حتما از الان تا موقعی که امتحان میدین توی خونه که دارین درس میخونید ماسک بزنید، چون خود ماسک زدن میزان اکسیژنی که به هر حال به مغز میرسونه یا ماسک زدن خودش تاثیر میذاره روی نحوه عملکرد مغزمون. برای همین پیشنهاد میکنم که از این به بعد با ماسک توی خونه درس بخونید که خود عادت کنید به بودن این روی، حتی اگه عادت فقط عادت ذهنی باشه، این رو بزنید و با این درس بخونید، درباره نگرانیاتون حرف بزنید، با گروه دوستانتون که تا به حال صحبت میکردین درس میخوندین بیشتر باهاشون صحبت بکنید، بنویسید احساساتتون رو و مهمتر از همه انتظار نداشته باشین از خودتون که شما هم بخواین خیلی خوب امتحان بدین. الان که نمیتونید شرایط رو تغییر بدید، نگاه خودتون رو تغییر بدین و راحت تر با این قضیه برخورد بکنید.
قرار نیست حتما نمره های فوق العاده خوبی داشته باشید، کمالگراییتون رو یکمی کم کنید، کمتر کنید. و چه پیشنهاد جالبی هم دادن که توی خونه ماسک بزنید. آره، برای حفظ کردن این شرایط که تو اون لحظه امتحان به مشکل نخواهید. خیلی متشکرم خانم دکتر، واقعا متشکرم از شما که این توصیه ها رو داشتید. مرسی از شما.